کتابخانه امام خطیب مسجد جامع شهر کلوب و از روحانیان شناخته ملا حیدر شریف زاده 2 ماه پیش باز کرد. با باز کردن کتابخانه امام خطیب می‌خواهد در مسجد جامعه را به کتابخانه جلب کند. حالا او از نمازگزاران مسجد دعوت می‌کند از کتابخانه دیدن کنند. هدف کتابخانه یکم این که مسجد مرکزی است. مسجد مرکز علم و معرفت و تعلیم و تربیه باید باشد. به این خاطر کتابخانه رو ما تشکیل کردیم. در کتابخانه مسجد جامع شهر کلوب تاکنون حدود 1000 کتاب جمع شده است. مسئولین مسجد قصد دارند صف کتاب‌ها را در کتابخانه زیاد کنند. نیاز هست و ما هم سعی تلاش کرده هستیم که بازم کتاب‌ها را زیاد کنیم. در رفع کتابخانه از کتاب‌های مکتب تا کتاب‌های بدیع و دینی را دیدن ممکن است. ما مراجعت کرده بودیم به حکومت، خیلی نمودهای کتاب دنیوی ما آورده بودند و کتاب‌های دینی هم نمودهای گوناگونش در اینجا وجودیت دارد. با وجود تشویق‌های زیاد صف کتابخانه‌ها را در کتابخانه مسجد کم دیدن ممکن است. اما ملا حیدر شریف زاده روحانی شناخته تاجیک باور دارد که آنها می‌توانند صف کتابخانه‌ها را زیاد کنند. کتابخانه‌ها در کتابخانه مسجد بیشتر آدمان سن و سال رفته‌اند. عزیز خوجا بابایف سابق کارمند پلیس و نفقه‌خوار است. او در زمان بیکاریش از کتابخانه مسجد کتاب 1001 شب و میرزا ترسونزاده را خوانده است. وقتی که ما در مسجد بابای ملا حیدر رفتیم کتاب‌های بسیار بدیع خوشرو از آن جمله من کتاب‌های 1001 شب خواندم، احمد دانش خواندم، میرزا ترسونزاده خواندم، بابا جون غفور خواندم. مسجد مرکزی شهر کلوب را سال 1990 عصر گذشته ملا حیدر شریف زاده تشکیل کرده بود. محمود جان رحمتزاده، آزادی، کلوب.